والدین هیچ چیزی عزیزتر و ارزشمندتر از بچه هاشون ندارن و هیچ آرزویی بالاتر از این که سعادت و خوشبختی اونا رو تامین کنن براشون متصور نیست. ولی این آرزو به تنهایی کفایت نمیکنه. برای رسیدن به این آرزو و آمال لازمش اینه که ما مسیر درستی رو طی کنیم، ما شناخت درستی از مسیر داشته باشیم، ما شناخت درستی از بچه داشته باشیم. ولی آیا اون چی که والدین با بچه هاشون الان میکنن این نشان از اینه که اونا شناخت درستی از بچه ها دارن؟ من حیرت میکنم وقتی که میبینم یک کسی میخواد یک گاوداری تأسیس کنه و اول میره مطالعه میکنه ببینه زیست شناسی گاو چیه، رژیم غذاییش باید کدوم باشه، بهترین شرایط برای زایمانش کدومه، بهترین فرمول غذایی، بهترین دارو کدوم است. آیا ما میخوایم بچه دار بشیم اینقدر نمیارزه که ما یک مقدار از زیست شناسی بچه انسان بدونیم اون نیازش چیه، او از چه چیزایی خوشنود میشه، چه چیزایی او رو سالم میکنه، چه چیزایی روح او رو رنجور خواهد کرد. اما با دریغ باید بگم که در بسیاری از موارد من میبینم که چنین آگاهی وجود نداره. اون پدر مادری که نمیدونن که بچهشون به آزادی عمل بیش از هر چیزی نیاز داره و اونها برای بچه از خردسالی برنامه ریزی میکنن، هر ساعت برنامه او رو با یه چیزی پر میکنن، اینها هیچی از کودک نمیدونن، هیچ از زیست شناسی کودک نمیدونن. چرا که حتی اگر به واکنش های کودک نسبت به این برنامه ها نگاه بکنن میبینن که این واکنش های منفی است. اون نمیخواد سر کلاس های مختلف زبان، سر کلاس های مختلف موسیقی، سر کلاس های مختلف نمیدونم یوگا، شنا، هر کلاس قابل تصوری رو بره و به زور اونها میره. یعنی اونا زور رو با مهربانی با هم عجین کردن و کودک رو در یک قفسی از مهربانی و کنترل گرفتار کردن و میکشن به هر سمتی که دلشون میخواد، در حالی که نیاز کودک اصلا اینها نیست. حتی در مواردی که به ظاهر ممکنه اون کلاس ها، اون برنامه ها برای کودک مفید باشه، در عمل از تجربه مستقل کودک جلوگیری میکنه و در اون خدشه ایجاد میکنه. توی یک از مدرسه ها یه بچه آمده بود که این در مسابقات سنگنوردی و آموزش سنگنوردی رتبه بالایی داشت و بعد این آمده بود مدرسه، بچه‌های دیگه از درخت بالا میرفتن، اینم از درخت بالا رفته بود. اون بچه‌هایی بودن که مدت‌های طولانی تو مدرسه بودن. من می‌دیدم که اینا پاشون رو هر شاخه‌ای که میخوام بذارن اول شاخه رو تست میکنن ببینن این شاخه برای بالا رفتن اونا مناسبه یا نه، تا اونجایی از درخت بالا میرن که توان بالا رفتن دارن و میدونن که از عهده پایین آمدنش برمیان. ولی وضعیت این پسر عجیب بود، یک وضعیت مضحک. این میخواست به همه نمایش بده که من از همه شما بهتر بلدم از درخت برم بالا. اصلا ملاحظه این که اون شاخه زیر پاش چه استحکامی داره رو نمیکرد. چرا؟ برای که در سالن بدنسازی چیزهایی که به دیوار نصب کردن از استحکام کافی برخورداره و به او یک نوع شجاعت ساختگی میده که او میتونه تا هر جا که دلش میخواد بره بالا. اما در طبیعت این شجاعت ساختگی به هیچ وجه کارایی نداره. تو پات روی شاخه نازک میذاری و شاخه زیر پای تو میشکنه و تو از درخت پرت میشی و معلوم نیست چه به سرت بیاد. و من بارها و بارها دیدم که این بچه به یه جاهایی از درخت داره میره که هر آن احتمال افتادنش هست و تسهیلگران مجبور میشن که برن او رو از این کار باز بدارن. یعنی حتی اون نوع کلاس ها، اون نوع آموزش هایی که به ظاهر میتونه بچه ها رو توانا کنه، هیچ کدامشون در ردیف تجربه های فردی و شخصی کودک نیستن. به علاوه این کلاس های متعدد پشت سر هم که تمام وقت کودک رو میگیره، چه جایی برای فراغت کودک، چه جایی برای اینکه او خودش درباره خودش فکر بکنه و ببینه برای چه کاری مناسب تره، چه کاری میخواد انجام بده، باقی میگذارن. هیچ. به نظر من والدین فقط در شرایطی میتونن آرزوهاشون رو برای سعادت و برای بهروزی بچهشون
تحقق ببخشن که از کودک یک درک درست و عینی داشته باشن و بر اساس این درک درست و عینی هر دم دماغشون وارد برنامه‌های بچه نکنن، هر دم در کار او مداخله نکنن، اجازه بدن آزاد باشه، کار خود بکنه و اونها بیشتر نقش یک تسهیلگر رو برای بچه بازی کنن. یعنی اینکه یک مراقبت از دور بکنن، یک زعامت عالیه داشته باشن، ولی در هر لحظه و هر مرحله از زندگی او رو کنترل نکنن. بچه‌ها امروز به شدت تحت کنترل پدر مادرن و به باور من هیچ چیزی امروز بچه ها رو به اندازه کنترل بیپا و معلول نمیکنه. کودک بین مورچه و سگ و گربه و پرنده هیچ ارزش گذاری نمیکنه، نسبت به همه اونها به یک چشم نگاه میکنه. اگر به حال طبیعی خودش باشه، اگر که قضاوتی به او تحمیل نشه، سعی نکنین که الاغه رو موجود بیشعور نشون بدین یا روباه رو مکار. اجازه بدین که کودک همه اونها رو همونطور که به طور طبیعی هم تراز هم میبینه و همه رو موجودات مناسب و جذاب میبینه به همون شکل ببینه. قضاوت‌های خودمون رو به اونها منتقل نکنیم. اگر شده تلاش کنیم که قضاوت‌های خودمون رو هم بزداییم، چون که بسیاری از اونها قضاوت‌های ناجوری است. چرا باید بگیم 2 قلاده پلنگ؟ مگه پلنگ حتما باید قلاده به گردنش باشه که واحدش باید قلاده باشه؟ اونها رو در تعامل با طبیعت امر و نهی نکنیم. اونا خودشون از این که لباسشون خیس بشه یا دستشون گلی بشه یا بیفتن پروایی ندارن، مگر اینکه اینها رو بزرگترها در اونها نهاده باشن. اجازه بدین لباسش خیس بشه، اجازه بدین که خودش احساس کنه که سردشه. دائم هی نگین که لباست کمه یه خورده بپوش که گرم شی، لباست زیاده یکیش در بیار عرق میکنی. اون چیزی که دائم پدر مادر دم گوش بچه مشغول تکرارش هستن، یک لحظه او رو به حال خودش رها نمیکنن. بذارین که خودش باشه. خودش به اندازه کافی شعور داره، میفهمه که کی سردشه، میفهمه که کی گرمشه، میفهمه که لباسشو کی باید عوض کنه، اگر که شما اجازه بهش بدین. در ارتباط با محیط زیست، کلاس محیط زیست به راه نندازین، موعظه اخلاقی نکنین، ذکر مصیبت زیست محیطی نکنین، از جانوران چیزهای بد و ناجور به بچه ها نگین. بحث انقراض و کشتار و از بین رفتن جانوران و قساوتی که انسان با حیوانات میکنه، اینها برای کودکان زوده. اینها کودک رو میرنجونه و از طبیعت دور میکنه. اجازه بدین که او تا زمانی که امکان داره فقط از طبیعت خاطرات خوش داشته باشه. ما به اندازه کافی برای این کره خسارت وارد کردیم که او در بزرگسالی شاهد همه اینها باشه، ولی الان میراث‌های تخریبی خودمون رو به او منتقل نکنیم. بذاریم او سرخوش شادمان از هر آنچه که در طبیعت میتونه لذت ببره. بذارین نتیجه یک تحقیق رو که روی 2000 نفر آدم بین 18 سال تا 80 سال شده رو اینجا براتون بگم. از این عده تأثیر 3 چیز پرسیده شده بر رویکرد و رفتار اونها نسبت به طبیعت در بزرگسالی. یکی تجربه طبیعت وحش بوده. منظور از طبیعت وحش یعنی بردن بچه ها به یک محیط بیرون، به یک پارک ملی، به یک جنگل، به یک فضای زیبای طبیعی، هر جوری از اون، ساحل یه دریاچه یا دریا. یکی طبیعت رام. منظور از طبیعت رام اینه که توی خونه یک باغچه‌ای داشته باشه، خودش یک گلدانی تو خونه داشته باشه، یا اینکه یک حیوانی رو پرورش بده. گفتن که طبیعت وحش و طبیعت رام در کودکی تجربهش بر رویکرد و رفتار اونها نسبت به طبیعت و محیط زیست در بزرگسالی تأثیر مثبت داشته. در مورد آموزش‌های محیط زیست در کودکی، اونا گفتن که این آموزش‌ها هیچ تأثیری بر رفتار و رویکرد اونها نسبت به محیط زیست و طبیعت در بزرگسالی نداشته.
و یکی گردش های دست جمعی به مناطق مختلف طبیعی، یعنی به پارک ها، به موزه ها، به هرباریوم ها، به آکواریوم ها، به باغ وحشا و امثال این. جالب این که اونا میگن این تأثیر منفی بر ما داشته. چرا؟ میگن که به ما فرصت نمیدادن که بر روی یک چیزی متمرکز بشیم. ما رو گله‌وار میروندن، از کنار این ویترین به کنار ویترین بعدی، از کنار این قفس حیوان به اون یکی، از این قسمت باغ گیاهشناسی به اون قسمت، و ما فرصت این که در یک جایی با یک گیاه یا با یک حیوان یا با یک منظره خلوت کنیم و چیزی از اون درک بکنیم نداشتیم. بنابراین بیزار شدیم از بودن در محیط‌های طبیعی. اگر والدین به واقع شناخت درست و عینی از کودکشون می داشتن، از زیست شناسی کودک می دونستن، از نقاط قوت و ضعفش می دونستن که تواناییاش چیه و محدودیتاش کدامه، بسیاری از کارها رو با بچه هاشون نمی کردن. یکی از اون مواردی که به نظر من خیلی چشمگیره اینی که اون پدر مادری که دست یک کودک 2 ساله تبلت و موبایل میدن، اونا نمیدونن که کودک تا چه اندازه جوینده است و تا چه اندازه تمایل به این داره که تجربه های بصری خودشو هر لحظه نو کنه و تا چه اندازه چنین تجربه‌ای بر اعصاب اون تأثیر نامطلوب میذاره، چقدر دنیا رو برای اون مالی خولیایی و ذهنی میکنه. این بچه بعداً به دیوار هم که نگاه میکنه که روی دیوار یک تابلو هست، داره دست میکشه که تابلوها رو ببره کنار. یعنی هیچ تمایز بین جهان واقعی و جهان مجازی نمیتونه بده، برای که ذهن کودک، سیستم عصبی کودک به طرز برگشت ناپذیری معلول شده. درسته که این تبلت و موبایل میتونه چیز مفیدی باشه، ولی وقتی که به موقعش مصرف بشه، وقتی که کودک تجربه های عینی بسیاری رو از محیط بیرون داره، از زندگی داره و حالا میخواد با این تبلت تجربه های خودش رو جمع‌بندی کنه، ضبط کنه، غنا ببخشه، ابعاد تازه بهش بده. ولی برای یک بچه کوچک که هنوز هیچ تجربه بیرونی نداره، چنین چیزی سم مهلک هست. ولی پدر مادر اینقدر که بچهشون خوشنوده که چیزی دستشو بازی میکنه ممکنه راضی باشن و برای خیلی هم بشنن شهر کشاف بدن که چقدر این بچه من باهوشه که چیزایی رو که من هنوز در موبایلم پیدا نکردم و همه اینا رو کشف کرده و اینا رو به عنوان توانایی های بچهشون فهرست بکنن. پدر مادرهایی که در فرهنگشون بیش از 100 ساله که مدرسه کلاسیک جا افتاده و اونا حتی تصور این رو هم ندارن که یک بچه به مدرسه نره و فکر میکنن تا به مدرسه نره خوندن و نوشتن، حساب و بسیاری چیزهای دیگر رو نمیتونه یاد بگیره، این مشکله. پذیرش این از جانب اونها مشکله. من به اونها میگم که شما هر چی که صلاح میدونین برای بچه هاتون انجام بدین. هر روزی که میخواین ببرینش مدرسه کلاسیک اسمشو بنویسین، ببرین این کار رو بکنین. ولی اجازه بدین که اون بخشی از اوقاتشو در مدرسه طبیعت بگذرونه. اگر شده روزی نیم ساعت، اگر شده روزی 1 ساعت، اگر شده هفته 1 روز بیاد، همون 1 روز و همون 1 ساعت هم غنیمت هست. ولی اگر از من میشنوین، مدرسه طبیعت جایی است که بچه به همه اون چیزایی که شما میخواین میرسه. خوندن و نوشتن رو خودش فرا خواهد گرفت. خوندن و نوشتن چه مشکلی است امروز؟ 1 روزی مدرسه تخت سیاه بود و گچ و جز این که شما در کلاس بنشینی و کسی به شما الفبا یاد بده و خوندن و نوشتن، هیچ راه دیگری وجود نداشت. ولی امروز که هر بیلبورد یک مدرسه است، هر تبلت یک مدرسه است، هر نرم افزار یک مدرسه است، هر ورق روزنامه یک مدرسه است، آیا شما تصور اینی دارین که یک بچه به 12 سالگی برسه و خوندن نوشتن ندونه یا حساب ندونه؟ ما بچه‌های 3 ساله رو در مدرسه طبیعت می‌بینیم که دارن حساب یاد می‌گیرن. بچه آمده به خونه و به مادرش گفته که بچه‌های گربه مدرسه رو 2 تاشو سگ خورده. چنین چیزی نبوده ها. مادرش پرسیده که از کجا به چنین چیزی رسیدی؟ گفته برای که 5 تا داشت، الان 3 تا داره.
یعنی میتونه تفریق کنه، میتونه جمع کنه. این بچه 3 سالشه. شما تصور بکنید که در تعاملی که هر روزه در اینجا داره آیا ریاضی او پیش نخواهد رفت؟ یافته‌های علمی میگن که 1 ساعت در طبیعت بودن به اندازه 10 ساعت کلاس ریاضی به بچه‌ها ریاضی یاد میده. اونا حجم یاد میگیرن، اونا فاصله یاد میگیرن، اونا جمع و تفریق یاد میگیرن. ما اون روزی هم که هیچ آموزشی نداشتیم، اون روزی هم که در غار زندگی میکردیم که هنوز بارقه ای هم از آموزش وجود نداشت، ما شمی برای یادگیری ریاضیات داشتیم. تصور اون انسان غارنشین رو بکنین که 3 تا خرس رفتن توی غار و حالا 2 تاشون بیرون آمدن. آیا اون میره توی غار؟ به نظر شما میره؟ اون میدونه که 3 منهای 2 هنوز 1 هست. هنوز یه دونه دیگه خرس اونجا مونده. ما به طور ذاتی برای یاد گرفتن اینجور چیزا آمادگی داریم. حالا اونجا 4 تا توپ پیدا کردیم. برای من بچه. بچه 2 تا تو خود زیره 2 تا. الان ما 2 تا شوهر داشتیم. یه دونه برای خاله مرزی، یه دونه برای خودم. 2 تا دیگه بوده. یکی برای من، یکی نه. 3 تا مستطیل رو باید بنویسم عدد 3؟ نه. این 2 تاست خب. بعدش باید 2 تا از اینا رو رنگ کنی. نگاه اینطوری. یکیشو رنگ کن، 2 تاشو رنگ کن. اینطوری. پدر مادرها عجله نکنن، نخوان که زود علامه دهر به بار بیارن. اجازه بدن که کودک شادمان و سرخوش بار بیاد. با شادمانی و سرخوشی او به همه اونایی که میخواد خواهد رسید. ولی اگر که از پس خودشون بر نمیان و فکر میکنن که حتما باید مدرسه ابتدایی رو تجربه کنه، ما چیزی نداریم که بگیم الا این که بگیم برای او فرصتی هم فراهم کنین، برای بازی، برای شادمانی، برای ولگردی، چه در طبیعت، چه در حیات باغچه‌تون، چه با بچه‌های دیگه تو کوچه یا در مدرسه طبیعت.